اینم شیر کم چرب، بزن برو آسمون. دست درد نکنه. شکنم کره مربا هم هست بیارم یا پنیر میخوری؟ منو میبری مدرسه؟ سوال منو با سوال جواب نده. امیر سلام. مدرسه که میبرم نه که فکر کنی مهربونم، انقدر پول آژانس دادم ورشکست شدم دیگه. یه چیزی بخور بیم. بیا بخور دیگه، بچه گشنه است. سلام. سلام. این کتابو دارید؟ اینو نه، ولی میدونم تازه در اومده. انقلاب پیداش میکنیم. رنگی گرفتیدم سبز، نارنجی، قرمز. معمولا مثل دختر صورتی نمیگیرم؟ اون دوست داره رنگی بگیره. عزیز دلم. دکترت کیه؟ یکی به اسم دکتر بهرانی. خوبه؟ دولتی هم هست؟ نمیدونم. نکنه میخوای بری خصوصی. امیر بیچاره مگه چقدر خوب. حالا مامان گیر داده نوبل خصوصی. بابا شروع این بچه دکتر دولتی چیه؟ بابا چی تو؟ اوه چیکار میکنی؟ آقا مدیزا نکن با قلب ما همچی. ما قرار بود یه کلید برامو بزنی، این پیر میکنه آدمو تا باش. یعنی اگه کلید ما میچرخید پیر نمیشدیم. شلوغ بود؟ نه زیاد. میگفتی سر راه میگرفتم برا. نه بابا جون دوقدم راه رفتنم به ما نمیتونی ببینی؟ بابا پیاز هست خواهش کن وردار بیا شکم و سلام. سلام مامان. خوبین؟ خوبم. چرا تنهایین؟ بابا نیومد؟ نه خیر. ایشون ترجیح دادن که رفقاشون مشغول باشن. بچه‌ش که شما خیلی هم خوبه. اینجا پر چیزای خوب و قشنگی برای بچه‌ها. وای چی شده؟ همین خربازی نکن با این. خطر داره به خدا. اینم برداشتم. زمستونش 3-4 ماه هست دیگه. چیه؟ چیزی شده سارا؟ این چیه؟ مهمون داری؟ بله؟ کیه؟ اینو بهش بده بگو دیگه نگه. سارا دیگه چی مونده؟ بال نگرفتین هنوز واسش ها؟ نه. بیخیال نباش دیگه سارا.
امیر تو چرا راش نمیندازی برین همین چیشو بخرین؟ من خودم فراری ام مادر جون. وا خب یعنی چی؟ منم که نمیتونم تنهایی برم همش. حال نباش دیگه، میگیریم عزیزم. حالا چی؟ میگیریم چشم. تو چته؟ بی‌عصبیا. یکم تازگی‌ها تو خودشه. واسه چی تو خودشه؟ چیزی شده؟ چیزی که نشده ولی یه قصه هایی هست. هیچی نیست بابا. معلومه که هست. من میفهمم. اصلا قرار شد بیایم با دکترم راجبش صحبت بکنیم که خیال خودش راحت شه. گفتنش که ضرر نداره که. چی شده؟ حقیقتش این اخیراً سارا یه خوابی و هی میبینه. چی خوابی؟ راجب بچه دیگه. البته خودمون حدس میزنیم که احتمالاً طبیعیه دیگه، نه؟ خوبه خودتون هم میدونین طبیعیه. واقعا طبیعیه؟ خب هر مادری طبیعیه که نگران حال بچهش باشه. این نگرانی میتونه تو هر چیزی هم بروز بکنه، مخصوصا خواب. چه خوابی دیدی؟ هر چی. تو این دوره دپرشن‌های شدید و هر چیز دیگه هم طبیعیه. انقدر تو خودتون دنبال درد نگردین. چی میبینی؟ گفتم هر چی. انقدر برای خودتون مرض نتراشید. سه شخصیت اصلی در دوران معاصره، یکیش امیرکبیر سید جلال‌الدین اسدآبادی میرزا شیرازی. چند تا موضوع سلطنت ناصرالدین شاه است که یکیش الو، سلام مامان جان. ببخشید سر کلاس بودم. آره تموم شد. کجا؟ خیلی خوب. باشه اومدم. خانم اعتصامی. بسم الله الرحمن الرحیم. بله، گره تو کار افتاده. یه گره‌ای که با دندونم باز نمیشه. باید خون بریزی. پول یه گوسفند بده که قربونی کنم، بلکه وکیلت رام شده انشالله. گرهت باز میشه خواهرم انشالله، نگران نباش. چی بکشم بابا؟ بریز بابا، یه چیز بده، فرق نمیکنه. تنها حسن نبودن خواهر برادر اینه که چی؟ دیگه کسی قور نمیزنه بگه پیف پیف بوی کله پاچه. بابا اصلا سر همین بوی کله پاچه گذاشتن در رفتن. آره بابا، اونا رفتن اینجا که این کله پاچه نباشه. از قدیم شما چی؟ تنها رفیق یکم کله پاچه من این امیر بود و اون مادر شوهری کله خوره تو. خدا رحمتش خدا کنه. رحمتشون کنه. خدا بیامرزه. دستت درد نکنه بابا، عجب کله‌ایه. نوش جون. خب گفتی کجا بود؟ طرف خاوران؟ بله توی دهی بود. این آدم ریش سیبیل دراز بانمکی که میگی من نمیشناسمش، ولی قبلا یه نفر تو همون محل بود با همین اسم که شاید باباش بوده. البته اون یه چیزایی میدونست، یه کارایی میکرد. یعنی راسته؟ نه بابا کشکه. اینم حرف بابای منو میزنه. چیه؟ بابات میگه کشکه؟ بابا میگه هر کی نمید دعا نوشتن و جادو جنبل میزنه شارلاتانه. یه دفعه یکی بهش گفته بود خانواده‌ات هرکی اونجوری نمردن، حتما یه جادو جنبلی تو کار بوده. بابا فوشش داده بود. تو که میبینی بابا چجوری فوش میده. بله. بعد گفته بود خودم میدونم چی شده، لازم نیست قضیه رو جنایی کنید الکی. مگه چجوری مردن بابا؟ بابا نمیدونم.
من فکر میکردم امیر گفته بهتون. نه بابا. سوختن. سیاه نکنید منو. نه والا آتیش سوزی میشه خونشون میسوزن همه. بنا به خدا. یعنی همشون؟ غیر بابا دیگه. دکتر اون موقع ایران نبوده، خارج درس میخونده، سر همین اصلا پا میشه میاد. امیر پریشب دیدم که بچه رو برداشته بود. کی؟ بابام. اول یه زنی بود، بعد که اومد جلو دیدم باباست. بخورید بابا، صبحونتون رو بخورید. یعنی چی آقای دکتر؟ سارا متاسفانه هم زمینه اسکیزو و هم تمایلات مرد ستیزانه رو از ناهید گرفته. اینو من به عنوان پدر خانواده کاملا دارم میفهمم. مگه مادر زمینه‌های اسکیزوفرنی داشته؟ بله. ناهید بحرانهای شدیدی رو پشت سر گذرونده. خب حالا باید چیکار کرد دکتر؟ باید بیشتر مراقب سارا باشی. من تو این وضعیت تجویز دارو رو برای سارا پیشنهاد نمی کنم. باید از عوامل تحریک کننده دور نگرش داریم. باید بیشتر مواظبش باشیم. خب دکتر با من کاری نداریم؟ نه به سلامت. سلامت. امیر جان کاش سارا رو با خودت میبردی شام پیش ما میموندی. چشم ان میام یه وقت دیگه لطف داریم. با اجازه. خداحافظ. بازم یک پیش ما زودتر. الو. سلام بابا جون. سلام بابا، خوبی؟ آره من خوبم. سارا چطوره؟ سارا هم خوبه خدا رو شکر، مدرسه از حالش خوب بود. خب خوبه. کار براش خوبه. از خانم باباش چه خبر بابا؟ بابا پاپه این قصه نشه شما تو رو خدا، برای خود سارا خوب نیست. دچار تلقین منفی میشه. قربون شکلت برم. واسه همین من الان دارم از تو میپرسم. وگرنه که به خودش زنگ میزدم گپ میزدم. اخلاقش ببخشید آخه این الکی داره برای ما ماجرا میشه. ببین همچین الکی هم نگیرش. ممکنه به این سادگی هم که میگی نباشه. آره اتفاقا دیروز خودم رفتم پیش دکتر تنهایی، اونم گفتش اگه از عوامل محرک دورش نکنین ممکنه دچار بحران اسکیزوفرنی و این چیزا بشه. ببین اوناشو دکتر بهتر میدونه، ولی من یه چیز دیگه میفهمم ازش. خدا به خیر کنه. چی میفهمی آج آقا جون؟ این خواباش بی تعبیرم نیست. یعنی چی؟ خوابش تعبیرایی از توش در میاد، انگار یه آشنایی، یه کس و کاری نزدیکی چیزی داره واسش پیغام پسخون میفرسته. کس و کار نزدیک کجا بود آخه؟ نه خب مثلا یکی دورتر شاید. یه نشونهایی تو خواب هست که گمونم همچی آلا مرتکی هم نیست. الو. باشه ردیفه. ردیفه؟ چی ردیفه بابا؟ بابا من بهت زنگ میزنم. الو سلام آقای دکتر. آقای دکتر من باید ببینمتون. آره اگه اجازه بدیم بیام پیشتون بهتون بگم. اگه میشه همین الان، شب نه. اختلال هذیانی یکی از معمولترین بیماری‌های روانیه که فرد تا 1 ماه هم دچارش میشه. البته این افراد خیلی اجتماعی و منطقی هم ظاهر میشن. اینها با بیماران اسکیزوفرنی هم متفاوتن، یعنی اینکه دچار توهم نمیشن. حالا یکی از مهمترین انواع اختلال هذیانی که شایع هم هست، اختلال هذیانی از نوع بددلیه. اختلال هذیانی از نوع بددلی.
که فرد بیمار با کوچکترین نشونی به همسرش بدبین میشه. بعدش اینه که این افراد اصلا خودشون بیمار نمیدونن و از مراجعه به ما هم امتناع میکنن. از کجا اومده؟ اینو دیشب مادر دادم. عجب. این معناش چیه دکتر؟ معنی خاصی نداره جز اینکه سارا توی نوزادیش یه خواهر دوقلو داشت که تو همون موقع ها بیمار شد و فوت کرد. همین. وقت داری؟ یعنی جایی کاری چیزی نداری؟ نه. خیلی خوب. باشه بریم. طبیعتاً پیش خودت فکر میکنی که چرا تا حالا کسی راجع به این ماجرا باید حرفی نزده بود. راستش ماجرای دردناکی بود. مخصوصاً واسه ناهید. اینقدر دردناک بود که ناهید دچار حمله های شدید عصبی شده بود. پارانویای شدید، هذیون، کابوس. روند حالش طوری بود که هر لحظه ممکن بود کار دست خودش بده. یعنی چی؟ یعنی هر لحظه ممکن بود خودش رو بکشه یا حتی دیگران رو. بعدها که سارا بزرگتر شد قرار شد که این موضوع از اونم مخفی بمونه. یه قرار ناگفته. حتی پدر و مادر ناهید هم من بهشون نگفته بودم که چیزی به این بچه نگن. خودشون به این نتیجه منطقی رسیده بودن. سیگار؟ نه نمیکشم دیگه به خاطر بچه. خیلی. روزی که این بچه فوت کرد ناهید من صدای کرد گفت بیا بچه ها مریضه. رفتم دیدم که هر کدومشون توی اتاق خوابونده که از هم وا نگیرن، ولی حال یکیشون خیلی بدتر بود. همون رو برداشتم بردم که اصلا به دکتر نرسید. تو ماشین تموم کرد. منم برای اینکه ناهید رو اذیت نکنم رفتم خودم کارش انجام دادم و برگشتم خونه. بعد که رفتم خونه ناهید به من گفتش که تو اون بچه سالمه رو برداشتی بردی. نگو بعد از رفتن من تب سارا بالا میگیره و ناهید فکر میکنه من اون سالمه رو بردم دکتر و دارم بهش دروغ میگم. این ناهید خانم فکر میکردی شما بچه رو چیکار کردی؟ چه میدونم، شاید فکر میکنه با رفیقان بردیم خوردیمش، یا اینکه نه خودم دانشگاه گذاشتمش تو شیشه الکل. شاید هم فکر میکنه بردم فروختمش به کولیا. عجب. ببین همینجا الان هم برای سارا هم ناهید سمی که همدیگه ببینن. البته نگرانی اصلی من زایمان ساراست. این بچه کلاً حساسه، به خصوص که الان یه شرایطی ویژه هم داره. به خاطر همین من فکر میکنم که باید بیمارستان سارا رو عوض میکنیم. شما برو پروندهشو از این خانم دکتر اسمش چی بود؟ بهرامی. آره بگیر برسون به من تا هماهنگیاشو من انجام بدم. باشه چشم.
الو سلام بابا، خوبی؟ سلام بابا، خوبی؟ سارا خوبه؟ تو راهی خوبه؟ آره خدا رو شکر. شما خوبی؟ به مرحمته. جانم کاری داشتی؟ بابا شما به چه حساب گفتی سارایی کس و کاری داشته پیغام پس کن میفرسته برام؟ طوری شده؟ یه خواهر داشته. دو قلوش هم بوده. چرا به تو نگفته بودم پس؟ خودش هم خبر نداره. شما می وقت نگی بهش. الان کجاست؟ ابن بابا بی. مرده؟ آره تو همون نوزادی. مطمئنی؟ که خواهر داشته؟ که مرده. بابا ول کن شما هم آقا مهدی زاده، دنبال داستان میگردی به قرآن. لا اله الا الله. خیر انشالله. باشه ببخشید. خدا نگهدار. خداحافظ. بچه این بخش هفتم رو خیلی بخونید، تو امتحانتون میاد. بچه من برمیگردم. چی عزیزم همون که ببینم بشنم عزیزم قربونت برم داد داری مدار چی شده فدا بشنم پوش عزیزم پوش قربونت برم. الو امیر درد دارم. درد چی؟ مگه قرار نبود تو تیر باشه؟ نمیدونم شاید هم نباشه. امیر جان صدامو نمیشنوی؟ جلال این بچه تو مدرسه دردش گرفته ولی نرفته بیمارستان. چی جوری آروم باشم؟ تا قلبم داره از ترس میتره که دیوانه ای تو. آروم برو. وای چه میشی بالا؟ آی اینجا کجاست؟ بعدی اومد و گفت بچت مرده. به خدا گفت بچت مرده و منم مردم خاکش کردم. همین جوری به خدا به خدا این داره دروغ میگه. وای عریضه بزن مامانم. همین داری کجا میری؟ مشکلی نداره. من براتون انتظام میکنم. خیلی متشکرم. به هم رحم نکن. موفق شدیم. خانم بفرم.
اینو داشته باش تا بعد. تو کی هستی؟ واقعا باید قدر پدر رو بدونی. اینجا بهترین بیمارستانیه که میشد بیاریمت. به خاطر خودت بود سارا. ببخشید. معلوم چی به خودش به مارستان برم بچه ساکت. خاموشه باش. به بابات زنگ بزنم؟ نه خونه رو بر نمیدارن؟ میخوای بریم بیمارستان؟ نه بیمارستان نه. اونجا نمیریم قربونت برم، میریم هر جا که تو میگی. میریم پیش دکتر بهرامی هستن. خوبه؟ مامانته؟ اجازه هست؟ بلش کن نگرم نباش. نگرم نباش. بهروز بگی بچه ها رو. این قنده رو پرنجه کنه. هم زیرش میکنه هم دلش آروم میکنه. سینه‌تو گرفته؟ شیر داری؟ نه هنوز نمیدونم. شب برو داروخانه شیر خوش بگیر زود بیا. من نمیخوام شیر خوش بخورم. این بچه یه امشب شیر خوش بخوره سیر بشه تا بعد. چی بگیرم؟ بگو بچه هم یه روزه است یه چیزی بهت میده دیگه. ببین آروم شد. تازه عوضش کردم، خانم اختری اومد یادم بود. شیرش هم خورده، تمیز، سیر خوابیده. صبحونه میخوایی بذارم؟ ساعت 1 قربونت برم. صبحونه؟ بعد مدت ها ساده هم خوابیدم. از شما درد نکنه. نوش جونتون. نمیدونم چجوری تشکر خواهش کنم می‌کنم. ازتون. بفرمایید. خودت خوبی؟ پری جونم چطوره؟ خوبه خوابیده. بفرمایید تو. مرسی. به خودت برس تو جون بگیری قوت جون بچه. باشه حتما. سلام عزیزم. سلام بابا رضا. سلام عزیزم. عروس گلم سلام خانم. قابلمو قرآن میارم براس. خانم زحمت نکشید، من ناهارمو خوردم اومدم. خواهش میکنم همینم اسباب خجالت. خدا خیرتون بده. الله خیر. الله اکبر. الله لا اله الا الله. لا اله. سارا باباتینا اومدن. سلام. خوبین؟ بفرم. کجا؟
خوشگل خانوم. دستتون در نکنه، گشنمون بودا. مرسی. دختر نونو. دلم لک زده بود برای غذای راستکی. مرسی بابا. مگه غذای دورقکی هم داریم؟ بابا نایت خانم این عاشق سوسیس کالباسه. منتظر بود بچه به دنیا بیاد خودشو خفه کنه با سوسیس و کالباس و نوشابه و پفک. دیگه یه ذره‌شو که میشد خورد. اینا سرطانه. هر چی آدم پرهیز کنه بهتره. والا آخه پیتزا هم شد غذا. دکتر جون ببخشید. وقتی چیز خوشمزه است دیگه. کارش هم نمیشه. سارا جان شما که دست خواب دیدنت خوب بوده. میرفتی تو خواب یه ساندویچ فروشی میشستی. هر چی دلت می‌خواست کارواس و ماتادلا و نمیدونم اینا رو می‌خوردی. 2 تا نوشابه خانواده هم بود. خیال خودت راحت می‌کردی. نه که خوابم دست خودم نبود. حالات بیماری کسی رو دست انداختن هیچ کار اصولی نیست. تو هم که همیشه همه چی رو علائم بیماری می‌بینی. من الحمدلله الان که دیگه حالش خوبه. به خیر گذشته. بابا خواب دیگه. بیماری که نیست. ولی بالاخره باید یه خورده جدی بگیریش. من با دکتر موافقم. خواب اگه شوخی بگیری آقا شوخی جدی میشه ها. والا این مطلب خوابو گفتم، مسئله خوابو یاد یه ماجرایی افتادم براتون تعریف کنم. سابق بر این قدیما این زنایی که هوا میومد سرشون میرفتن پیش یک کسی نمیدونم اسمش شیکی خواب بند، پول بهش میدادن این هوا رو دکش بکنه. من نمیدونم چیکار می‌کرد. یه زنکی بود، لب شکری هم بودش. میرفت تو خواب آدما یه حرفایی میزد. این جماعت بدبخت رو میترسون. این هوای بیچاره احساس میکرد که یه مرده کسی میاد پیغام پسون براش برمیداره میاره. برای همین زندگیشو ور میداشت، فرار میکرد و در میرفت از اون وضعیت. من نمیدونم چرا این موضوع الان اینجا یاد من افتاد. بابا آقا متیزاده حالا شما ول کن تو این اوضاع. مگه اوضاع چیه؟ چه ایرادی داره به این خوبی بابا جان؟ جناب مهدیزاده تعویض خرافه نفرمایید استاد. خب بریم، من باید برم بیمارستان. من میشه بچه‌ها میمونم. نه بریم. برای خوابی؟ آره خوابید شیرش هم خورد. ببین راجع به این شیر خشکش اصلا به خودت عذاب وجدانی چیزی راه ندی. همین امیر رو ببینی با شیر پدر بزرگ شده. شیر پدر؟ آره شیر پدر. خودم اتفاقا بابت این ناراحتم. چرا ناراحتی آخه؟ رضا اون قصه که تعریف کردید راست بود؟ کدوم؟ اون زن خواب بنده. قدیما یه چیزایی شنیده بودم در موردش. تازگی هم یه کتابی دیدم. یه چیزایی در موردش نوشته. البته این کتابم چیه خورده عجیب به نظر میرسه. چیه؟ خوابات از سسر بر نمیداره؟ راستش موقع زایمان دورم خوابو دیدم. خیلی هم واقعی و واضح بود این دفعه. چی دیدی؟ کجایی آقا متیزاده؟ امیر جون ماجرای خواهر دوقلوش رو بهش گفتی؟ نه شما هم نگی یه وقتا. الو سلام قربونت خوابیده چی؟ دیروز خوب بود که وای من الان میام اونجا. ببخشید بخش مراقبت‌های ویژه طبقه دوم. ببخشید با بچه نمیتونید برید. چیکارش کنم؟ بذارینش بخش نوزاد. کدوم بره؟ انتهای راهرو سمت چپ. مرسی. خواهش می‌کنم.
سلام بابا رضا. چرا اینطوری شد؟ دکترها میگن شانسی که آوردیم زود رسوندیمش. مریضات کو؟ نذاشتم بیارمش بالا، گذاشتمش پیش پرستاره. چیزی میخوای بابا؟ به اون گله نگاه میکنه، نگران گل گلدوناش تو کنه. آره. تو میتونی یه سر بری به داده باغچه ها برسی؟ آره. گله رو هم بابات فرستاده. تو بهش گفتی؟ نه. تو مایی بهش نگفتی؟ نه. بابات از همکاراش فهمید. گله رو پیک کرده و عذرخواهی کرده که نمیتونه. بابا رضا، میرم به گلدونات آب میدم، نگران نباشی. امیر بیخبرم هست. بله. الو. سلام مامان جون. خوبی؟ خوبم. الهی فدات شم. باشه مامان جون، سیو میکنم. چه کار خوبی کردی. خونه ما نمیای؟ خب صبح تا عصر نیست بیا. ای بابا. باشه. جانم ماما. گرسنته؟ الان بهت شیر میدم مثلا. سلام، خوبی؟ خوب که چه عرض کنم؟ پری خوبه؟ ببخش تو رو خودتو هم بعد موقع دست تنها موندی. بابا رضا چطوره؟ فرقی که نکرده. دکترها میگن آره پری خوابیده. دکترها میگن اگرم زنده بمونه تکلمش از دست رفته. تو میدونستی من یه خواهر داشتم؟ بابا رضا بهت گفت داره؟ میدونستی؟ چرا بهم نگفتی؟ دلیلی نداشت بدونی. دونستنش به چه دردی؟ ندونستنش به چه دردم میخورد؟ برای سلامتی پری. نظر همه بود. من خودم چند وقته میدونم. بعدش هم دکتر حق داره. وقتی آدم میفهمه دو قلوش مرده کل زندگیش میشه پر ناراحتی و ترس و استرس. دو قلوم بوده؟ چرا بعد این همه خوابای من بهم نگفتیم؟ که بهونه داشته باشیم بگیم دیوونه است؟ دیوونه چیه؟
بله. جناب سیاح، جناب آقای ابوالحسن سیاح. بله بفرمایید. سلام آقای سیاح، ببخشید مزاحمتون شدم. امرتون رو بفرمایید. وقت نشارم چی شده همه چی ریخته. خواهش کنم. نگران نباش. وسایلش هم توشه. باش. خیلی ممنون. خواهش میکنم. میشناختم؟ بله این پیرمرده میشناختم. ببخشید خانم معذرت میخوام شما بختت گره داره؟ بله. این آقایی گفت شهرونده هم منظوری نداشتم. خانم اینجا بعدش باید خودتون پیاده زحمت بکشید، ماشین از جلوتر نمیتونه.
برو تو اون نمره اولیه تا بیا. چی؟ برو حاضر شو واسه آب بیارم دیگه. آب؟ نه نون. من آب نمیخوام. واسه چی اومدی؟ همون تعطیله. من شما رو خواب دیدم. یا خدا، چی میگی تو؟ بیا اینجا بینم. بیا، نترس. بیا جونم، بیا. این که پیشی از همون وقتا دیگه این ورا نیومده. یعنی اومد ولی یعقوب خان راش نداد. حالا تو واسه چی عقبشی؟ نمیدونم راستش، تو خوابم اومده. پناه بر خدا، چی بگم والا. الان تو اگه هر چی بگی من تعجب نمیکنم. چجوری بود مگه؟ بود دیگه، همه جوری بود. الان اگه بگی اومده تو خواب من گفته برو عالیه رو سر بنیز کن، من باورم میشه. میگم راست میگی، میشه. یه چیزایی ازش میگفتن که آدم حیرون میمون. چی میگفتن؟ هر چی بگی با خواب میکرد. اون یارو شهربانی چیه بود؟ اومد دستبند زد بردش. میگن خواب اون بدبخت و بسته. یارو یه هفته نتونسته بخوابه، بعدم مرده. جوونم بوده. الان کجاست؟ میگم مرده دیگه. صفورا والله نمیدونم. تو هم پیشو نگی، بیکاری. خیرش هم به کسی میرسید؟ مثلا اگه کسی کمکی چیزی ازش میخواست؟ خیر که چی بگم، هر کی پول میداد نوکر اون بود. تو پول میدادی میگفتی یه شر واسه فلانی درست کن، میکرد. بعد فلانی میومد پول بیشتر میداد، شر رو کج میکرد طرف تو. برو بیا و یادش. از کی خبر نداری ازش؟ همون 40 سال پیش که از زندون در اومد. از زندون پاشو صاف اومد اینجا. یعقوب خانم راش نداد. من که میگم این یعقوب خان در به در شد کار همین صفوراه بود. واسش گره زد. فکر کن همون به این گندگی یه قلم از مال و منالش بود. بدبخت و مردنش نتونست بیاد این زندگیشو ضبط کنه. برسش هم که این سر دنیا اون سر دنیا، الله خون والا خون. دعواشون هم یادشون نمیره. بماند واسه من که خوب شد. یه سرپناه واسه من از سر دعوای ارث و میراث اینا. این نون آورده واسه ما. برو تو عزیزش. بیشین زمین، نترس. بیشین. ایشالله که خوشبخت بشی. ایشالله عروس بشی. ایشالله وقت نما بشه. خدا به حق خودت وقت این جوان رو ببخشید دخترم. شما ببخشید، من مزاحمتون شدم. نه والا اینطوری نیست. اینجا هر کی میاد واسه همین کاراست. هیچکی نمیاد بشینه یه دو کلم اختلاط کنیم. برای چه کاری میان اینا؟ اینجا از قدیم اسمش در رفته، آب خزینش بخت وا میکنه. حالا واقعا وا میکنه؟ نمیدونم والا، میگم به اعتقاده.
آخه اصلا اینجا 400 ساله خزینه نداره. منم یه 2-3 تا کاسه آب شیلنگ میریزم سرشون، یه ایشالله وقتت وا بشم میگن، اونم کیف میکنن، چون سنارم میذارن کف دست من. چه بدونم والا، خودم روزی ما رو اینطوری میده. خانم از طریق این پسره چی؟ اینکه همراه این صفورای دستگیر شد، از طریق اون ممکنه بشه پیداش کرد؟ سفر؟ به چه چیزایی هم میگردی شما بعد 400 سال؟ کی بود اصلا این؟ یه جونور. استغفرالله رب. بچه صفورا بود؟ نه بابا، بچه صفورا کجا بود؟ صفورا بچهش نمیشد، خودش گفته بود به. یه روز برداشت اینو آورد اینجا، اصلا ما نفهمیدیم از کجا گیر آورده این جونورا. شبا اینجا میخوابید، روزان پا میشد میرفت دنبال کار این زنیکه. کار؟ بر دستش بود دیگه، میرفت جادو جنبله زنیکه رو تو بیابون و قبرستون مبرستون چال میکرد. دزدی هم میکرد، دزدی چیزا واسه صفورا، لباس مرده و مرده شوخونه میدزدید، جک و جونور می آورد، از این کارا. آره دختر، ماجراها داشتیم ما اینجا. همیشه لالینگو بچه این زنی که بود. اون پیرزنه؟ هم خیلی ها پیرزنه که از اول پیرزن نیستن. صفورا هم یه جورایی چیز بود، لبش پاره بود ولی بقیهش خوب بود. حالا ممکنه بشه این صفورا رو پیدا کرد یا این وردستش سفر رو؟ آخه تو نشونی اینا رو واسه چی میخوای؟ عقب درد سر میگردی؟ بیکاری؟ نمیدونم. کاروارت گره داره؟ بیا پیش خودم، شاید بتونم وا کنم. من اینجا دلاک بودم، اما وردست این صفورا یه چیزایی یاد گرفتم. خانم از این زنا که میان آب سرشون بریزید، ممکنه مثلا از این صفورای نشونی چیزی داشته باشن؟ نمیدونم والا، شاید. ممکنه از هر کی میاد بپرسین، من شماره‌مو براتون میذارم. قربون دستت دخترم. چشم. اعتصامی خود شمایی؟ چی کاره اون اعتصامی هایی که اون بالا میشستن؟ ها؟ همونا که بدبخت و سوختن. چطور مگه؟ میرفتن خونهشون کار میکردن. 20 سالم نشده بود. دلاک ننجونشون بودن. یه جوجه شده بود. خونهشون کار زیاد بود. این سفره رو هم یه وقتایی میبردن باغچه‌شون رو بیل میزن. هم وردست صفورا رو؟ آره، با پسر اعتصامیان دوست شده بود. پسر اعتصامیان؟ آره، اسمش چی بود؟ کمال. بلال. جلال؟ آره، میشناسیش؟ بیا یه ذره از اینا بهت بدم. بد نیست، کلی فایده داره. با چی شدی؟ الو، سلام مامان جان. مامان بابا نیست اون برا؟ مامان اون شب یکی اومده بود دم خونه‌تون میگفت کلفت خونه بابا اینا بوده. آره صدیق خانم. می‌خواستم ببینم آدرسی چیزی شماره‌ای داری ازشون؟ خب بگو. علی سلام خانم اختری. خوبی؟ ببخشید تو رو خدا و زحمتای ما. پری اذیت نکرده؟ انشالله بتونم جبران کنم. ببخشید امین که نیومده هنوز. شما صدای در نشیدین؟ خب مرسی خداحافظ.
ببخشید تشریف بیاری جلوی در؟ ساکت باشید ببینیم کیه؟ کیه؟ بله. منظور سدی خانم؟ نه با کی کار داری؟ با سدی خانم. گیتی کیه؟ بیا ببین کیه؟ کیه؟ محمد برو من ببینم. سلام. با سدی خانم کار دارم. شما؟ من اعتصامیم. بذار صبر کنید. مامان یه خانومی اومده میگه اعتصامیم. خانوم سلام. سلام. تو دختر دکتر جلالی؟ بله. قربونت برم من، بیا بالا. بچه ها ساکت. اعتصامی. خانم جون خیلی خیلی خوش اومدین. سلامت باشین. به زحمت افتادی، دستتون درد نکنه. نه خواهش میکنم. شما رحمتی. مرسی. این دختر کوچیکمه، همه زحمت های من پایین. خدا حفظش میکنه. سلامت باشی. مرسی. دیگه آخر عمری شدم روال گردن اینا. شوهرش هم از سر همیشه کنه. او خورده مدکه قربتی. با اجازت. سلامت خدا باشی. بفرمایید یه چیزی میل کنی. ممنون مرسی. من آدرستون رو از مامان گرفتم. پس مادرتون فرستاده شما بله. رو؟ معلومه مادرتون زن مهربونی. مرسی. پدرتونم مهربونه. دکتر جلال وقتی بچه بود خیلی با محبت بود. درست این آقا خدا بیامرزش. سیدی خانم راستش من دارم یعنی بابا داره دنبال یه آدمی میگرده که از قدیما بیخبر ازش. دنبال کی؟ یه دوست قدیمی انگار. خب اسمش چیه؟ سفر. سفر؟ بله. یعنی پدرتون شما رو فرستاده دنبال سفر؟ بله. یعنی نه ولی داره دنبالش میگرده. این سفر رو خوبی یادم میاد. آقا بزرگ ازش خوشش نمیومد. هر وقت آقا جلال رو توبیخ میکرد که چرا با این پسر ول میپلکی، میگفت دارم بهش سواد یاد میدم. آقا خدا بیامرزم ببخشینا بلا نسبت شما، میگفت تو غلط زیادی میکنی. شما یه نشونی چیزی ازش دارین؟ فکر کنم یه عکس از اون قدیما دارم که همه توش هستن. اگه پیداش کنم. آها آره همینه. این یه روز قبل عیده. همه مشغول خونه تکونی بودیم. بابا هیچ عکسی از قدیما نداره. خب همه تو آتش سوزی خونه سوختن. من اون شب نبودم. رفته بودم خونه خودم. آخه تازه شوهر کرده بودم. صبح اومدم دیدم قیامتیه. این بابای منه؟ نه یه هم پسر است که گفتی سفر. کناریش دکتر جلاله. اینم منم. اینم شوهر خدا بیامرز. بابا سفر خیلی با هم دوست بودن؟ دوست که آره، ولی گفتم بهت که آقا بزرگ زیاد خوشش نمیومد. چرا؟ خب آقا بزرگ میگفت نحسه. یه جوری بود. بچه کاری بود ولی یه طورایی بود. چطوری؟ آقا بزرگ ببخشید عذر میخوام. میگفت تخم موله. تخم مول؟ شیشه خورده داشت دیگه. آها.
البته آقا بزرگم پر بیرا نمیگفتم. این پسر سفر بعد اینا هم سر از دار و تعدیب در آورد. اون بلا که نازل شد زندگی هممون سیاه شد. برکت از زندگی همون رفت. دکتر جلالم بعد آتش سوزی، یعنی تو بگو بعد 9-10 سال که از خارج برگشت. ببخشید اینو میگم خانم جون، اصلا یه آدم دیگه ای شده بود. من 1-2 بارم رفتم پیششونم ولی منو نشناختم. پاک قدیما یادشون رفته بود. ناقابله. فقط یه خواهش دارم ازتون، اگه یه خبری، نشونی، چیزی از سفر پیدا کردین به من اطلاع بدین. من نشونی میذارم براتون. باش چشم. اگه نشونی چیزی پیدا کردم بهتون زنگ میزنم. دست شما درد نکنه. ماما گفتید بهشون؟ خانم اتسامی جانم، یه عرضی داشتم خدمتتون. بفرمایید. دکتر چیزی در مورد خونه خیابون گرگان به شما گفتن؟ نه، چیه خونه؟ قضیهش؟ ولش کن مادر. چیو ولش کن مادر من، حقته. دکتر به ما بدهکاره. چرا نمیگید بده شو؟ گفتم خانم جون، ولی دکتر بنکل زیر بار هیچی نمیگه. چقدر طلبتون؟ زیاده. میگه خودم نشون. آقا خدا بیامرز که زنده بودن یه ساختمون داشتن از همین آپارتمانا. اون موقع تازه داشتن از اینا تو تهران میساختن. داده بودن به ما که خدمتشونو میکردیم. منم تازه شوهر کرده بودم. خوب بود دیگه. در حقمون پدری کرده بودم. نور به قبرشون میباره. خب هیچی دیگه. زد اون مصیبت پیش اومد و همه بی پدر شدیم. آقا بزرگ گفته بودن این خونه ها مال خودتونه. کسی فکر نمی‌کرد اونجوری بشه. کسی به فکر سند و اینجور چیزا نبود. من نمیفهمم بابا این وسط چیکار است؟ آقای دکتر که اومدن اصلا انگار نه انگار. آخه شما اصلا کس و کاری نداشتین. یه عمه کوره بوده فقط. اونم همه اموالش رسیده دست دکتر حتی. اون وقت 4 تا خونه نوکراش نگذشته. بابا بلندتون کرده بودن خونه ها؟ نه، ولی یه روز ناغافل فهمیدیم بنکل خونه رو فروخته. بابا فروخته. بله، به یه زنی که آشغالی که دومی نداشت. به بچگی کلی میترسیدم ازش. یه چشای آبی داشت عین اجنه. لب شکری اصلا یه جوری. چی بود اسم این زنه که الان گفتی؟ نمیدونم. دره‌بندی. صفورا دره‌بندی. از ما کرایه میخواست. ما هم که نداشتیم بدیم. رفتیم دادگاه شکایت کردیم. دستمون جایی بند نشد. نتونستیم حقمون رو بگیریم. یعنی اصلا آقای دکتر نیومد دادگاه. وکیلش اومد با یه دستخط از آقای دکتر که گفته بود ما هیچ حقی نداریم. اون زنم حکم تخلیه گرفت و ما رو انداخت بیرون. آدرس این زنه رو داری به من بدین؟ خواهش میکنم الان میارم. گاهی اوقات شما به این مرحله از بررسی نمیرسید. بیمار یک توموری کنار مغزش داره یا به خاطر اختلالات هورمونی کارکرد نوروترانسمیترهای مغزش مختل شده. خب حالا شما هی میخواین این بیمار از کودکیش برای شما بگه. متاسفانه این بیسوادی‌ها رو شاهد هستید. یعنی ریشه همه بیماری‌ها رو آقای دکتر نمیشه در کودکی پیدا کرد؟ نه قطعاً. البته کودکی شما نقش زیادی داره. طبقه اجتماعی شما هم حتی تأثیر داره در احساسی که تجربه میکنید. برای طبقه اجتماعیتون اضطرابی که تجربه میکنید میتونه خواهش مسئله‌شم توشه. باشه نگران نباش. خواهش میکنم. سلام علیکم. سلام. حال شما؟
حال شما خوبه؟ سلامت بشین قربون شما. امیرخان خودتون هستین؟ بله خودم هستم. من سیاح هستم. الو سلام، خوبی؟ چی شده؟ چرا خونه ای؟ من چیز بودم تو راه دارم میام دیگه، نزدیکم. باشه خداحافظ. همین کنار نگه دارید لطفا. سلام. خوبی؟ خوبم. بچه رو گوشته بودی پیش خانم اختری؟ گذاشتمش اونجا، اذیت نشد. کجا رفته بودی؟ رفتم خونه بابا اینا باشه آب بدم. من الان اونجا بودم. سارا تو حالت خوبه؟ خوبه. چطور؟ اون خوابا دیگه ازشون خبری نیست؟ چیه واسط مهم شده؟ یه ساعت پیش یه نفر اومد مغازه به اسم سیاه. میگفت بابا پیگیر خوابای تو بوده. من بهش گفتم بابا الکی جو میده. تو دیگه بعد به دنیا اومدن پری اوکی دیگه؟ نه؟ اومده بود همینو بگه؟ اومده بود یه آدرس بده. آدرس چی؟ آدرس یه زنیه. یه زنیه؟ صفورا؟ بابا بهت گفت داره؟ نه. پس چی؟ آره بابام با این زنه آشنایی داشته، با هم دیگه مراوده داشتن. خب که چی؟ سیاه نگفت چی کار است؟ نه. خب بنده تو کار جادو جنبله. بعدم همین یه دونه است الان. خب من چی دیگه؟ نمیدونم، اینه که میرن تو خواب مردم یه کارایی میکنن. من ازش میترسم. تو الان میخوای بگی خوابای تو کار اون بوده؟ نمیدونم. بابایی همچی فکر میکنه احتمالا. سیاه میگفت برو پیشش. داشتم میرفتم قبل اینکه برسی. دیوانه ای تو؟ آدرسش از کجا داشتی؟ سیاه میگفت با ترس و لرز آدرسش گیر آوردم. آدرسش از کجا گیر آورده بودی؟ بیا با هم خیلی نگرانه پریه. من خیلی گیج شدم. من همش تو خواب دارم میبینم این زنه دارم شکنجه میکنه توی یه خونه‌ای که در دیوارش سوخته است. نمیفهمم این زنه با ورتسش به بابای من چه ربطی دارن. ورتس دقیقا هم سن بابامه. میترسم امیر. خودم میرم.
گیر کردی. اون که دنبالشی مرده. مرده؟ وقتش بود. بشین. شما چرا اینجایی؟ کسی ازم نپرسید دوست داری کجا باشی؟ یه نخ بردار، آرومت میکنه. همین یه دونه. مهم نیست. کار اون زنه است. دکتر اتسامی میدونه کسی زیر اون سنگ قبل نیست؟ حتما میدونه. اون زنه اون شب تو رو دزدیده، اتسامی هم مجبور شده به ناهید دروغ بگه. دکتر پروفسور جلال اتسامی. بکنم دیگه باید به این اسم عادت کنم. صنم اتسامی، سارا اتسامی. یعنی چی؟ سارا تو رو ببینه سکته میکنه. یعنی سکته نکنه خوبه. مامانش میخواست بگه، من نفهمیدم. پس هر چی که میدونی رو بگو. هر چی که میدونی رو بگو. سلام آقا جلال. امیدوارم حال شما خوب باشه. من اینجا توی دار و تأدیب حالم خوبه. آقا همه عمر من مدیون شما هست. اگه شما من رو آدم حساب نکرده بودید الان نمیتونستم به شما نامه بنویسم. اینجا درس‌های دبیرستان رو هم دارم. من میخوام همینجا دیپلم بگیرم. دیگر نمیخوام کسی جرأت کند به من بگوید سفر میپره. نوکر شما سفر. مهر 46. از فرصت آنجا ماندن استفاده کن و درست را بخوان. تو آدم باهوش و با اراده‌ای هستی. آقا جلال اینجا همش دعوا است. ولی من قاطی این چیزا نمیشم و فقط درس میخونم. از اینکه گفتی امسال را هم خوب نمره آوردی خیلی خوشحال شدم. از ماه دیگر میروم یونیورسیته برای تحصیل پزشکی. فهمیدم دانشگاه تهران واحدهای اینجا را قبول میکنه. دلم دیگر طاقت ندارم. دوست تو جلال، تابستان 1349.
جلال جان دیر اومدی ولی خوب کاری کردی اومدی. لطف میکنید اینجا رو امضا کنید آقای اعتصامی. آقای اعتصامی، متاسفانه کمیسیون واحدهای شما رو قبول نکردن، اما اگه مایل باشید ما خوشحال میشیم در خدمت شما باشیم، هرچند میبایست از ترم 1 واحدها رو بگذرونید. چشم چشم. لازم نیست از من بترسی. ما فامیلی. جلال اعتصامی الان کجاست؟ باغچه خونه باباشه. البته اون باغچه الان رفته تو پی برجی که پدرزنت ساخته. تو الان میخوای چیکار کنی؟ تو بودی چیکار میکردی؟ نمیدونم. بر نمیگشتی پیش مادرت، خواهرت؟ چرا شاید برمیگشت؟ پس یه دقیقه وایسا، من حاضر شم، من ببر پیش خواهرم. من میتونستم جای سارا باشم. بریم. تو میتونی اون مغازه ورشکسته رو بکنی بزرگترین کتاب فروشی ایران. اصلا بزرگترین ناشر چاپخونه. مگه نمیخوای اسم مهدی زاده رو گنده کنی؟ فقط کافیه من بی سر و صدا بیام جای سارا. یه سفیده. الو امیر کجایی؟ سلام کجایی؟ خوبی؟ چی شد؟ میام برات میگم. دیگه کردی دلم هزار راه رفت. دارم میام رسیدم. آدرس درست بود دیدیش؟ رسیدم الان میام برات میگم. کی میرسی؟ میگم رسیدم دارم پارک میکنم. 4 ساعت رفتی تلفنت هم که آنتن نمیده. بگو یه کلامی چی شد؟ چی گفت؟ یه دقیقه صبر کن الان میام بالا برات میگم. من از نگرانی مردم بفهم. یه دقیقه صبر کن خب. چطوری برخورد کرد؟ چی میگم والا؟ نمیتونم.
پاشو زنگ بزنی دروغ خدا آقا امین جانم پاشو آقا تو رو کمک کنی